اون چیزی که نخبه رو نخبه میکنه صرفاً استعداد و ظرفیت ذهنی نیست. خیلی ها هستن استعداد دارن، ظرفیت ذهنی هم دارن و این ضایع میشه، اصلا بروز پیدا نمیکنه یا از او هیچ استفاده مناسب و شایسته نمیشه و تبدیل به نخبه نمیشه. اون چیزی که نخبه رو نخبه میکنه علاوه بر استعداد و ظرفیت ذهنی قدر شناسی از این حقیقت و از این نعمت، این رو قدر شناسی بشه و بر اساس او کار و تلاش انجام بگیره. یک انسان با استعداد و پرظرفیت اگر این ذهن رو به کار نیندازه، از این ظرفیت استفاده نکنه، با تنبلی، بیحالی، بی‌توجهی، غفلت بگذرانه، مسلماً تبدیل به نخبه نخواهد شد. نخبه اون کسی است که قدر شناسی میکنه، استعداد رو، قدر استعداد رو میدانه، اون رو به کار بیاندازه و با همت بالا و قبول زحمت و قبول مجاهدت خودش رو تبدیل میکنه به یک